سلام عرض میکنم خدمت یکایک شما عزیزان. پوریا هستم و با یک ویدیو دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. حتما یادتون نره که چنل رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو اگر پسندیدید لایک کنید و چنل ما رو هم به اشتراک بذارید تا دوستان و آشنایان هم به چنل ما بپیوندند. موضوع ویدیو امروز در رابطه با اتفاقاتی است که اخیراً متاسفانه در مدارس دخترانه رخ میده و مسمومیت هایی که ایجاد میشه. اومدم تا توضیح بدم که علت این مسمومیت ها چیست و چه اقداماتی رو باید انجام بدید در صورتی که با این موضوع مواجه شدید. خب طبق خبرهایی که اومده، بعضی از دانش آموزان در هنگامی که مسموم میشن بوی گازوئیل حس میکنن، برخی دیگه بوی میوه گندیده حس میکنن و خب بوهایی که گزارش شده حس میشه در هنگام مسمومیت متفاوته. خب این نشون میده که گازهایی که باعث مسمومیت دانش آموزان شده یکسان نیست. طبق تحقیقات انجام شده این گاز نیتروژن هستش. از اونجایی که گاز نیتروژن با فرمول شیمیایی N2 تقریبا 78% اتمسفر زمین رو تشکیل میده، تنها زمانی میتونه سمی باشه که اکسیژن مقدارش در هوا از نیتروژن کمتر باشه و یا به طور کلی در ترکیب با عناصر اتمسفر هوا مقدار نیتروژن بیشتر از عناصر دیگر باشه. در حقیقت این گاز به صورت خالص باعث مسمومیت نمیشه و اکسیدهای مختلف این گازه که باعث به وجود اومدن مسمومیت در افراد میشه. خب علائمی که این مسمومیت داره شامل سردرد، سرگیجه، درد عضلانی و یا درد در قفسه سینه، تنگی نفس، حالت تهوع، تعرق، سرفه، سوزش چشم، بینی و یا گلو و همچنین خسخس کردن سینه هستش. اما نحوه رفتاری که باید با فرد مسموم شده داشته باشید به این شکل هستش که به عوامل مختلفی بستگی داره. به چه علائمی؟ به علائمی که فرد از خودش بروز میده، سن فرد و اینکه نوع و مقدار ماده‌ای که باعث مسمومیت فرد شده چقدر هست و چیست. اما چه زمانی باید برای کمک به فرد مسموم شده به اورژانس مراجعه بکنید و تماس بگیرید با اورژانس؟ اگر افراد زیادی در یک محل یک بوی ناآشنا استشمام کردند و یا خواب‌آلوده و بی‌حس شدند، دچار تنگی نفس و یا حتی قطع تنفس شدند، دچار بیقراری شدند و احساس آشفتگی بیش از حد کردند و یا اینکه دچار تشنج شدند، اون زمان باید مشکوک بشید به مسمومیت و با قضیه باید اورژانسی برخورد بشه. اما زمانی که از این موضوع مطمئن شدید باید این اقدامات رو انجام بدید. به سرعت باید فرد رو در هوای تازه قرار بدید و به یک محیط باز ببرید. باید از مقدار لباسهای افراد کم بشه و اجازه تنفس داده بشه به اونها. و در مورد مسمومیت هایی که با گاز هستند باید لباس اون فردی که در معرض این گاز قرار گرفته حداقل 15 تا 20 دقیقه با آب روان شسته بشه. جلوی بینی و دهان افراد رو دستمال نمدار بگیرید. اگر فرد دچار حالت تهوع شد و استفراغ کرد، برای جلوگیری از خفگی فرد رو به پهلو بخوابونید و اگر هیچ یک از علائم حیاتی در فرد مشاهده نشد باید سریعاً اقدام به احیای قلبی و ریوی بکنید. اما سوالی که ذهن خیلی‌ها رو درگیر کرده اینه که آیا ممکنه که این مسمومیت ها اثر دائمی داشته باشه؟ ببینید، استشمام مقدار کم یا زیاد گاز سمی بسته به نوع گاز میتونه خطر دائمی برای مغز و
قلب داشته باشه. بنابراین افرادی که در معرض این گازهای سمی قرار میگیرن تا مدت زیادی باید حجم زیادی از اکسیژن رو تنفس بکنن تا اثرات این گاز از مجرای تنفسی اونها خارج بشه. کودکان نسبت به بزرگسالان در معرض این گازها آسیب پذیرتر هستند و حتی استشمام مقدار کمی از این گازهای سمی میتونه باعث مسمومیت اونها بشه. بنابراین همیشه اولویت درمان با افرادی است که سن کمتری دارند. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید. همیشه مراقب سلامتی خودتون باشید به امید روزی که هیچ یک از این اتفاقای تلخ و ناگوار رو تجربه نکنیم و شاهد نباشیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.